سلام دوستان، یکی از مشکلاتی که اکثر تریدرها باش مواجه هستن و شاید هنوز نتونسته باشن حلش کنن، اجرای درست استراتژی و بک تست ها در شرایط ریل مارکت. سعی شده داخل این ویدیو راهکارهای متناسب با اجرا گفته بشه و در صورت امکان رفع بشه. این موضوع برمیگرده به دو مورد اصلی که مورد اول اجرا و بک تست گرفتن مطابق با شرایط ریله که داخل ویدیو قبلی گفته شده، این بالا هم تگش میکنم، و مورد دوم که مهمتره اجرای استراتژی بک تست شده در شرایط ریل مارکته که یکم به دقت بیشتری نیاز داره. اولین مورد روش ورود ماست که خیلی‌ها باهاش مواجه هستن و نمیتونن مطابق با شرایط بک تستا ورودشون رو انجام بدن. کلا سه نوع روش ورود داریم دیگه. روش اول اجرای اوردر با قیمت مارکته که داخل خیلی از استراتژی‌ها با کلوز کیبار یا سیگنال بار ورود میکنیم که خیلی از بازار یا جا میمونن یا آر به آر به هم میریزه و خب استرس هلکی میگیرن دیگه، میگن شاید همین الان پین بار بشه یا کندل بیشتر صعود کنه، یا زودتر ورود میکنن یا دیرتر ورود میکنن قبل از کلوز. داخل بک تست ها همونطور که ما بک تست میگیریم هر کلیک یک کلوز رو برای ما نشون میده، مگه اینکه ریل تایم رو بزنیم و خب سخت‌تره دیگه، بک تست طولانی تر میشه و لزومی هم نداره حتما این شکلی باشه. فرض کنید الان من با کلیک هم یکی بار بیاد و ما بخوایم با کلوزش ورودمون رو انجام بدیم. خب داخل کندل بعدی ممکنه یا پایین بیشتر بیاد یا بالا که اینجا یه گپ ریزی هم تشکیل شده و خب ممکنه خیلی موقع با کلوز کندل سری چند تیک بالا یا پایین بریم که استرس اضافی بهمون وارد میشه و شخصا راهکاری که خودم استفاده میکنم رو بهتون میگم. سعی کنید داخل سرور بروکرتون، بعضی از سرورها سرعتشون سریع‌تره و باید طبق بک ذهنیتون یا چند اوردر بکارید و ببینید چند ثانیه طول میکشه یا میلی ثانیه. من داخل 8 کپ و ایسی مارکت متا تریدر 4 دقیقاً 4 الی زیادش 5 ثانیه قبل از کلوز کندل ورودم رو انجام میدادم. اگه شبیه کیبار بود دیگه برام نبود اون 5 ثانیه بعد یا 5 ثانیه قبلش واقعا برام مهم نبود و به خاطر اینکه استرس اضافی هم متحمل نشم 5 ثانیه یا 4 ثانیه قبلش طبق اندیکاتوری که موجوده میتونید داخل گوگل سرچ کنید کندل تایم، مقدار زمانی که طول میکشه تا کلوز کندل انجام بشه رو براتون نشون میده، یا بعضی از اکسپرت های مدیریت سرمایه که بالا یا پایین بهتون نشون میدن چند ثانیه مونده یا چند دقیقه مونده تا کندل کلوز بشه. شما میتونید با کلوز و بلافاصله بعد از کلوز وارد بشید یا 2 ثانیه بعدش، زیاد تفاوتی واقعا نمیکنه. من قبل از کلوز ورود میکنم تا یکم بک ذهنی ربط داره دیگه، مثلا اینجوری راحت ترم. بذارید من داخل پینت بیشتر توضیح بدم تا سوالاتی که داخل ذهنتونه برطرف بشه. فرض کنید ما با کندل سعودی میخوایم ورود کنیم با کلوز کندل. الان اینجا رو تصور کنید 5 ثانیه قبل از کلوزه. خب من اگه اینجا ورود داشته باشم طبق خط آبی اینتر من باشه، 5 ثانیه بعد شما مثلا برید 100 معامله انجام بدید، اگه اسپرد لحاظ نشه که اینجا با همین شرایطه، هر بار 5 ثانیه بعد ببندید خودکار، خب این شرایط تقریبا به 50-50 نزدیک دیگه، خیلی نزدیک به 50-50 و واقعا استرسی رو شامل نمیشه. یعنی اگه 5 ثانیه بعد احتمالش باشه که بیاد پایین به این مقدار یا بره بالا 50-50، اگه 5 ثانیه بعد بخواد این پین بار بشه یا یک کندل کیبار خیلی قدرتمند دیگه بشه و ادامه پیدا کنه 50-50، واقعا 50-50، زیادش یه ترید دیگه، مثلا بگیریم 51 به 49. خب داخل 100 ترید 2 تا ترید رو تاثیر میذاره و اونقدری هم تاثیر نداره واقعا که مثلا بگیم ما رو حساب تاثیر خیلی زیادی گذاشته و کاملا مدیریت میکنه. پس یکی از موضوعات همینه که 5 ثانیه و 4 ثانیه قبل داخل متا تریدر 4 و 3 یا 2 ثانیه قبل داخل متا تریدر 5 ورودم رو انجام میدم. بیشتر هم به خاطر اینه که اگه کیبار خیلی خوب باشه و ورود ما منطقی باشه، خیلی از مواقع اینجور گپ هایی تشکیل میشه دیگه. من دوست ندارم از گپ جا بمونم. خب ورود 5 ثانیه قبل بهتره برای من از نظر روانی، وگرنه فرقی نداره میتونید 5 ثانیه بعدش اصلا ورود انجام بدید، چون بازم اونقدر مدت زمانی نیست و احتمال به 50-50 متمایل میشه. بحث بعدی میره داخل استاپ اوردرها که میتونید از اکسپرت های مدیریت سرمایه برای اجرای سریعتر استفاده کنید تا مدیریت ریسک متناسب باشه و اگه حجم ثابت استفاده میکنید خب راحت تر هم هست، میتونید با کلیک راست کردن اوردرتون رو به صورت استاپ اوردر بکارید.
لیمیت اوردر هم که مدت زمان زیادی میتونید منتظر بمونید تا برسه و اوردرتون اجرا بشه. بحث بعدی جا موندن از بازاره. خیلی ها میترسن از بازار جا بمونن و مثلا تا ساعت 2 بیرون بوده و میاد خونه میبینه 2 تا موقعیت معاملاتی داشته که مثلا سود شده. خب اینجا تو نباید خوشحال باشی، نباید ناراحت باشی. واقعا طبق احتمالات ممکن بوده اون حتی ضرر بشه و یه جایی مطمئن باش طبق احتمال برد معاملاتت اون ضرر میشه و تنها بدی که داره برای شما اینه که مدت زمان رسیدن به تارگتتون بیشتر میشه دیگه. طبق بک تستا با یک دراوداون ثابت و یک استراتژی ثابت شما یک مقدار سودی با یک احتمالی انجام میدادید در ماه که به خاطر این 2 تا ترید شما 2 تا ترید عقب افتادید از رسیدن به تارگتتون و اصلا چیز عجیبی نیست. ممکن بود اون استاپ باشه، استاپ هم باشه باید خوشحال نباشید. مثلا من امروز 2 تا استاپو جا گذاشتم و طبق احتمالات ممکنه شما بازم این اتفاق براتون بیفته که دیر برسید به خونه و 2 تا تیپی رو از دست بدید. پس نباید خوشحال باشید نه ناراحت. بازار جایی نرفته و طبق استراتژیتون عمل کنید. اگه اجازه ورود بازم بهتون میده ورود انجام بدید و اگه اجازه نمیده یا میگه مثلا اگه 2 تا استاپ اول روز داشتی دیگه ترید نکن، بهتره که ترید نکنی. مورد بعدی که باید حتما بهش توجه بشه، بعضیا اسپرد رو طبق گفته قبلی من داخل ویدیو قبلی خیلی مهمه. اسپرد شکل کندل ها که مطابق با بک تستا باشه خیلی مهمه. باید بروکر رو انتخاب کنیم. اصلا موقع بک تست باید اینو فکر کنیم چه بروکری انتخاب کنیم، بریم مطابق اون چارت داشته باشیم و بک تستامون رو انجام بدیم. یک مورد که من داخل ویدیو قبلی یادم رفته بگم اینه که داخل ساختن یک چارت برای بک تست ها که حالا این گزینه‌ها گفته شده، وقتی که می‌خوایم اسپرد رو وارد کنیم کمیسیون به اضافه اسپرد رو باید لحاظ کنیم برای اسپرد واقعی. اگه می‌خوایم چند تیپی داشته باشیم داخل برگه و هر تیپی رو تیک بزنیم اگه خورده شد، بهتره که کمیسیون رو تبدیل کنیم به اسپرد. همونطور که میدونید کمیسیون همون اسپرده. وقتی شما یک معامله باز میکنید $4 میره داخل ضرر، در اصل شما 4 تا اسپرد خوردید یا همون کمیسیون، فقط اسمشون فرق داره دیگه. کمیسیون فقط ثابته، اسپرد داخل خیلی از بروکرها متغیره. اگه میانگین اسپرد بروکرتون یا بیشترین اسپردی که دیگه در روز در ساعت معاملاتی شما میخوره مثلا 12 هست و $4 کمیسیون هم میگیرید، شما بیاید 16 وارد کنید و حتما یک مقداری اضافه تر باید وارد کنیم. ولی منظورم اینه که کمیسیون رو باید تبدیل به اسپرد کنیم چون هیچ مفهومی به غیر از هم دیگه ندارن، فقط کمیسیون ثابته و اسپرد متغیره و حتی بعضی موقع تیپی هم تاثیر میذاره و خب اگه بک تستا جواب بده شرایط ریل خیلی بهتر میشه برای ما و برآیند کلیمون ممکنه حتی بهتر از شرایط بک تست باشه. اگه شما بیاید کمیسیون رو وارد کنید، خب مثلا آر 1 رو داخل اینجا لحاظ میکنید ولی آر 3 رو هم دارید یادداشت میکنید، خب شما نمیدونید چند پوینت داخل ضرر میشده و نقطه ورود شما چه تغییری میکرده. در اصل کمیسیون یا اسپرد رو نقطه ورود ما تاثیر میذارن. اگه این خط بید باشه و خط بعدی خط اسکلاین ما باشه، حالا کمیسیون میاد یک خط دیگر برای ما تشکیل میده که در اصل روی این اسکلاین تاثیر میذاره و خب یکم بیشترش میکنه. دیده نمیشه ولی خب کمیسیون دیگه لحاظ میکنه. داخل بعضی از بروکرها هم کمیسیون نداریم، لازم نیست وارد کنیم اضافه تر. و خب این در اصل اسپرد واقعی ماه، اسکلاین به اضافه کمیسیون که رو نقطه ورود ما تاثیر میذاره و نقطه ورود ما رو جابجا میکنه و اگه معامله بای داریم بعد از نقطه ورود که کمیسیون پرداخت میشه و روی این خط باز میشه، خط مهم ما داخل معاملات لانگ میشه خط بید. و اگه معاملات ما سل هستش و کمیسیون به اضافه اسپرد رو لحاظ میکنیم و معاملات اینجا باز میشه، خط اصلی ما میشه خط اسکلاین به اضافه کمیسیون برای خوردن اسپرد داخل بک تستا که خب یکم شرایط بید و اسک رو بدتر هم میکنه و خب داخل بک تستا اگه جواب بگیریم داخل شرایط ریل معاملات بهتری رو هم شامل میشیم. مشکل بعدی دیگه هم که خیلی مطرح میشه داشتن دست بیقراره. مثلا بک تست ها ریوارد 3 میگیره ولی تا ریوارد 2 میاد استرس میگیره و میگه شاید برگرده ببنده، در حالی که اگه بک تست ها کافی باشه و تجربه معامله گر زیاد باشه هیچ موقع دست نمیزنه
ولی خب من یک شرایطی رو بهتون میگم که یکم مدیریتش آسان‌تر میشه. یا خیلی ها مشکل دارن مثلا معامله نمیده بعد میان سریع با اولین تریگر ورود که اصلا طبق استراتژیشون هم نیست میان ورود رو انجام میدن، میگن خب امروز هیچ معامله‌ای نداشتم، حداقل یه معامله داشته باشم زیادش سود یا ضرر. خب اشتباهه. و یا مثلا میاد چند تا ترید سود میکنه طبق استراتژیش، میاد یک موقعیت دیگه میبینه خارج از استراتژی، میگه خب من انقدر سود کردم، خب بذار این معامله رو بگیرم، زیاد رو حساب من تاثیر نمیذاره. واقعا اشتباهه، باید انجام ندید. ستاپی که بدون بک تست کافی باشه انجام بدید، آخرش منجر به خروج از بازار میشه. نه رو سودهایی که با یک استراتژی بک تست شده دارید ریسک کنید. ممکنه از همونجا دوباره درادان بخورید. خب یکم روانم تاثیر میذاره دیگه. یک معامله‌گر باید اعصاب یا روانش آروم باشه و اینجوری که مثلا بیاید رو سوداتون ریسک کنید و یک استراتژی بک تست نشده رو روش ریسک کنید و ضرر کنید، خب سودهایی که طبق معاملات بوده و منطقی بوده رو از دست دادید. سود هم کنید نمیارزه، مثلا نمیدونید چقدر ریسک کنید دیگه. داخل ویدیو اول کانال گفته شده اینا. خب برای جلوگیری از این مورد که دست بیقرار نداشته باشید چند تا توصیه بهتون میگم، حتما اجرا کنید. ببینید داخل بک تست ها ما مثلا میایم 2 تا تایم فریم رو وارد میکنیم، تایم فریم 5 دقیقه و 1 دقیقه. حالا مثلا داره رو لایو بازار ترید انجام میده، همش میره تایم فریم 30 دقیقه رو هم میبینه، تایم فریم 1 ساعت رو هم میبینه. خب اشتباه دیگه، دارید رو بک تست ها تاثیر میذاری، رو یک استراتژی مکتوب داری تاثیر میذاری، ذهنیتتو خراب میکنی. این باید یک عادت بشه. مثلا تک تایم فریم اگه دارید مثلا بک تست میگیرید همیشه تایم فریم 5 نرید، تایم فریم دیگر لازم نیست ببینید. مگه تو بک تست ها دیدید؟ اگه تو بک تست ها جواب داده پس همین تایم فریم تنها هم جوابه. مطمئن باشید اگه چند روز مثلا حدود 20 روز این کارو انجام ندید، تایم فریم رو تغییر ندید، یک عادت میشه. اصلا دیگه دوست ندارید تایم فریم بالاتر رو ببینید و احساس میکنید رو روانتون تاثیر میذاره. اگه رفتید تو بک تست ها دیدید تایم فریم بالاتر دیدنش بیشتر براتون جواب میده، خب بیاید رو لایو هم تست کنید. ولی اگه تک تایم فریم یا 2 تایم فریمی هستید همیشه همون تایم فریم ها رو نگاه کنید. یا مثلا با چند ضرر پیاپی اگه دراوداون کلی شما تو بک تست ها مثلا 6 بوده و شما تا 4 معامله ضرر کردید، به این فکر نکنید که مثلا حالا من باید این 4 تا رو سودش رو برگردونم و بعد تازه سر به سر باشم. این اشتباهه. شما یک استراتژی بک تست شده دارید و اگه قراره انقدر ضرر بهتون بزنه و مثلا با شرایط پراب 12% ضرر بهتون بزنه، خب یا بک تست هاتون اشتباه بوده یا تجربه کافی نداشتید یا یک استراتژی رو اشتباه بک تست گرفتید و خب اگه برعکس اجرا میشد 12% سود میداد دیگه. مطمئن باشید احتمالات اجازه نمیده. اگه تو بک تست ها شرایط خوب بوده و به صورت درستی بک تست گرفته باشید طبق ویدیوهای قبلی، مطمئن باشید شرایط ریل بدتر نباشه بهتر میشه. مطمئن باشید شرایط ریل اگه درست اجرا بشه و روان معامله‌گر کامل باشه و با تجربه باشه بهتر میشه. ولی توقع بهتر شدن و اونایی که آماتورترن بهتر نداشته باشن. همون که مساوی باشه یا یه ذره بدتر باشه هم خوبه. نگران نباشید زیاد. مهم اینه که سود کنید. مورد بعدی که میشه جلوگیری کرد از این کار آلرت های قیمتیه. یک نوع آلرت داریم که میتونیم داخل متا تریدر قرار بدیم و خب قیمت به هر نقطه‌ای که رسید برای ما آلرت فعال میشه و خیلی از اکسپرت های مدیریت سرمایه یا اکسپرت هایی که داخل اینترنت موجوده یک آلرت های قیمتی به صورت خط روند برای ما میدن. یعنی مثلا ما اگه خروج از رنج داریم یا اگه یک مدت زمانی میخوایم ترید کنیم و یک ساعتی به بعد پای چارت بشینیم، میتونیم ترند لاین قرار بدیم و خب موقعی که قیمت به اونجا رسید آلرت ما فعال میشه. یا مثلا اگه با شکست ها ورود میکنید میتونید نزدیک به سقف یا کف تریدینگ رنج ها، اگه تریدینگ رنج ها ستاپ ورودتون باشه، قیمت به اونجا رسید آلرت قیمتی فعال میشه. مثلا اگه با مثلث ورود میکنید، خب یک ترند لاین خیلی بهتر از خط ثابت دیگه. حتما اکسپرتشو داخل ویدیوهای بعدی معرفی میکنم، چند اکسپرت مدیریت سرمایه هم معرفی میکنم که بتونید استفاده کنید. آلرت ترند لاین رو حتما استفاده کنید، خیلی از استراتژی به درد میخوره. مثلا اگه به 1% از استاپ میرسه و شما فری میکنید یا به 1% از TP میرسه و فری میکنید، میتونید از آلرت قیمتی خود متا تریدر یا ترند لاین استفاده کنید و هر موقع به اونجا رسید برید پای چارت بشینید.
یک مورد دیگه هم مثلا بالانس حساب $1000 شما با یکی دو تا ضرر حساب رو به 950 میرسونید و مثلا تارگت حد سود بعدیتون مثلا بار 3 و $50 ریسک کردید و خب وقتی که میرسه به $1000 میگید تازه سر به سر شدم، انگار از اول معاملاتو باز کردم. نه، اگه میخواد ضرر بشه بذار ضرر بشه، $900 بشه، بهتر از اینه که دستی معاملاتو ببندی و استراتژی رو ببری زیر سوال. اگه میخواد $1000 باشه تو تریدر موفقی نمیشی، واقعا به قیمت نگاه میکنی، باید پایبند استراتژی باشی، تا بار 3 صبر کنی. ممنون که تا انتهای ویدیو تماشا کردید، امیدوارم به دردتون بخوره. خوشحال میشم ویدیو رو لایک کنید تا افراد بیشتری بتونن ببینن و اگه دوست داشتید کانال رو سابسکرایب کنید.